شالام بر همگی. با اجازه دوستان، با اجازه همه شنوندگان، امشب رو مثل همیشه درسمون رو از پتیخت خخما کبالا ادامه نمیدیم، چون امشب رو میذاریم مختص برای این که این گروه که وارد شده با کمک راورمونی از راه کبالا و واقعا راورمونی میخواد که از ما یه مستر درست کنه، یعنی در این مدت 4 ماه 16 جلسه از ما که تا اندازه کبالا رو بلد هستیم این موقعیت رو به ما فراهم شده برای ما که یاد بگیریم که اون کبالایی که خوندیم چگونه استفادهش کنیم در زندگی، چون ربای ارمونی هم همینجور بلتشواست و یاد گرفته کبالا رو به حد اعلایی رسونده که واقعا میتونه از این علم استفاده کنه، از تورا استفاده کنه برای شفای روحی، شفای بدنی، شفای معنوی، شفای مادی. همه اینها ریشه و دلیل داره. هیچ چیزی در این دنیا بی دلیل نیست. اول نگاه کنیم که چرا راورمونی اسم این کتاب گذاشته ات هدورت. هدورت یعنی نسل ها. میبینیم اگر برنامه نسله باید نگاه کنیم توی تورا، آیا تورا راجع به نسل صحبت میکنه؟ میبینیم بله، تورا اول شروع کرد از یه نسلی که از آدم شروع شد به نوح، بعد از نوح به ابراهام و از ابراهام به موشه ربینو و 26 تا نسل گفت هست. پس خداوند به ما میگه تا 26 نسل ما ریشه داریم، یعنی ریشه من قطع نمیشه به پدر و پدر بزرگ من، در صورتی که هر فردی باید درخت زندگی خودش رو بدونه. واسه اینی میگه ات، درخت زندگی من از اون ریشه است. تا چقدر میتونم برم عقب؟ من به عنوان نمونه خودم رو میگم، چون موقعی که فهمیدم این چقدر نسلها در زندگی آدم مؤثرن، اولین کاری که کردم من تا قرن 15 به کمک 2 نفر هم تو ارس اسرائیل، هم تو ایران و هم تو آمریکا، تا قرن 15 رفتم پیدا کردم که این نسل و مذهب من کیه، از کجا اومدن، به کجا رفتن، به کجا رسیدن. بعد از این دیدم این کافی نیست. بعد دی ان ای خودم رو نگاه کردم، دی ان ای دادم، هم خود، هم فرزندم و هم عروسم و هم تمام فرزندانم. متوجه شدم که در مورد دی ان ای من با عروسم خیلی شبیه. نگاه کردم که من از کجاهای دنیا شروع کردم این دی ان ای واقعا پرورش داده شده تا به امروز. بعد تا این که اومد با راب ارمونی که کتابی نوشته راجب این درخت که صحبت میکنه از درات، از نسل ها، و تو تورا تعریف میکنه آدم رو به عطس صده، به درخت. هدف راب ارمونی چیه؟ اون چیزی که من واقعا حس کردم بعد از اینکه باش صحبت کردم، بعد از اینکه تا اندازه مطالعه کردم این حرفایی که میزنه به ما هنوز هیچی نمیدونیم، ولی این مقداری که الان کبالا به ما قدرت داده که تعمق کنیم
می توانیم شروع کنیم یاد بگیریم که چگونه شفا برای خود بیاریم. منظور اینه که شفا برای خود بیاریم، یاد بگیرم چگونه اون شفا رو دریافت کردم، در وجود خودم مستقر کردم و بعد یاد بگیرم اینو یاد بدم. این یاد دادن رو بهش میگه کامپشن. هدف تمام این درس اینه که نیروی در ما درست بشه که کامپشن باشه، که این کامپشن اون قدرت و فهم و دانایی و اون عمق رو به ما میده که قدرت دیدمون در تشخیص صحیحتر و درستتر باشه. مثلا میگه از در کامپشن بیاین. نگاه کنید به تورا. شروع میکنیم از نوح، صحبت میکنه از نوح و 3 فرزندش. 3 فرزندش میاد به ابراهام میرسه. ابراهام صحبت میکنه از ابراهام و برادراش. بعد صحبت میکنه از زن ابراهام و رابطه زن ابراهام با برادراش. بعد اسحاق میاد، بعد لبان میاد، بعد رفقا میاد، بعد لعا میاد، بعد یعقوب میاد، عیسی. همه اینا فامیلن با هم، همه با هم رابطه دارن. از نسل به نسل به نسل، تا اینکه میبینیم یک نسل به اسم هفلگا، یه نسل به اسم بابل، یه نسل به اسم سوتوم. همه اینا میان جمع میشن، ادغام میشن تو مصرعیم، متمرکز میشن. به حدی میرسن که به درجه اخاد میرسن، به لو اخاد میان تورا میگیرن. الان پخش شدن دوباره. ما قدرت داریم برگردیم به عقب. راف صحبت میکنه راجع به تناسخ روح. ما گروهی میایم، گروهی تیکون میکنیم، گروهی میریم، گروهی هم میاییم. طبق گیلگول نشنبوت ربی اری کدوش زخرون را برخا. همون سیستمی که خدا رب به ما داد به اینی که بنویسین خخما، بینا، خخما 1، بینا 2، ستون 1، ستون 2، ستون وسط، ستون 3. پس 1 و 2 و 3. 1 خخماست، 2 بیناست. نتیجه خخما و بینا یه دعته. بعد خسده بنویسین 4. تو ستونه دست راست. در ستون 5 ستون دست چپ. بعد میاد 6 نتخ. بعد میاد 6 تیفرت؟ نه 6 دعت، تیفرت. خسد شماره 4، گورا شماره 5، تیفرت شماره 6. درسته؟ خط وسط باید 3 و 6 و 9 باشه. خط دست چپ باید 2 و 4 و 2 و 5 و 8 باشه. دست راست باید 1، 4 و 7. طبق علی همه این رابطه موقعی که تموم بشه، هر نسلی، هر انرژی، ما یاد گرفتیم که بدن مسخ گوف پارتوف بعدی رو درست میکنه. پس روش من وصل به کلیه بالایی،
نه به رش بالایی، به کلیه بالایی، از کلیه بالایی اومده، از شکم بالایی اومده. پس من تا شکم بالایی میتونم برم. چرا این درس ما داریم الان صحبت میکنیم؟ چقدر میتونیم برین عقب؟ ما یاد بگیریم نگاه کنیم. شما تو شکم مادرتون بودیم. شما موقعی که از شکم مادر اومدین بیرون، شما اونجا بودین، شیون کشیدین. موقعی که شما تو آمدین، بهتر از هر کس دیگه اون دقیقه رو بیشتر آگاهین. منتها فراموش کردینش، ولی اونجا بودین. میتونین برگردین. چقدر میخوایم برگردین؟ برین توی رحم مادر، اونجا بودین. موقعی که دقیقه حس میکنم و راجبش فکر میکنم، چگونه این فکر قوی میشه؟ اگر پدر و مادر یا پدر بزرگ یا مادر بزرگ به خصوص دارین، تا اون جایی که میتونین به سوال کنین، ازشون سوال کنین، یاد بگیرین چه کاراکترهایی داشتن، موقع عروسی چی کار کردن، موقعی که قبل از عروسی در چه حالتی مادر بوده، پدر در چه افکاری بوده، بعد از اینی که عروسی کردن تا 1 سال بعدش آیا حامله شدن یا نشدن، روی چه شرایطی حامله شدن. همه اطلاعات شما یه چیزی رو یاد میده که چگونه برگردین به گذشته. چرا مهمه؟ چون فیلم هم حتی ساختن، Go back to future. هیچ امکان نداره که هیچ کدوم ما دراما تو این زندگی نداشته باشیم. هر انگوری یه چوب داره. بعضیا 2 تا 3 تا 4 تا چوب دارن. غیر ممکنه. پس همون جوری که شروع میکنیم از این دنیایی میایم بیرون با یه شیون، یعنی اینکه این دنیای رو باید به سختی در اسرائیل با شیون از مصر اومد بیرون. اگر شیون نمیکشید نمیمد بیرون. موقعی که رب ارمانی صحبت میکنه راجع به شیون، این شیونه که میگیم بزرگترین موقع وقتی که شیون میکشی، همون شیون است که توی مصر کشیدیم، چون گفتیم بچه به دنیا اومدن مثل یتیاد میسرائیمه. پس من میتونم برگردم. تورم به من یاد میده ذکر یتیاد میسرائیم. میگه هر 9 ماه تو شکم مادریم، 9 سال اول زندگیمون هر سالش 1 روز توی شکم مادره. حالا نگاه کنین، من یاد بگیرم ببینم تو 9 سال زندگیم چه اتفاقایی افتاده. 1 ماه. هر 1 ماه 1 سال. 9 سال زندگی مستقیما ربط داره به اتفاقاتی که الله راف چی گفتش؟ 5 تا زمان و مکانی که اهمیت داره. یکی قبل از اینی که ازدواج کنه، یکی موقعی که هر پدر و هم مادر ذهنشون در کجاست، کانشسنسشون کجاست. 9 ماه مادر موقعی که میاد بیرون این بچه چگونه با چی در رو میشه، با کی رو در رو میشه. چون اولین لحظه است که تو زندگی تنها شده. و بعد تو 1 سالی که بچه را از شیر میگیرن. همه اینا تراماست. همه این اتفاقا فشاره.
این تورا میگه یציאת מצרים. هر چی که تو تورا خوندیم دقیقا میتونی تو زندگی خودمون ببینی. تراست داره راه زندگی رو داره به من یاد میده، منتها این تو مدارای مختلف به شکلهای مختلف، ولی زندگی همون زندگیه که 1000 سال بوده تا حالا بوده، سیستم همون سیستمه بوده، فقط آگاهی عوض میشه. چون هر دوری باید یه عوض بشه، هر نسلی یک آگاهی عوض میشه. حالا من سن بالا رسیدم، فایده داره برام. من چی رو میتونم تکون کنم؟ نه، واسه اینه میگه که تا 70 سالگی به خسر هشمی، 80 به بعد گورود. یعنی چی گورود؟ یعنی بنین. یعنی تو باید الان یه کاری بکنی که مسبب بشی که تکون بچت آسون تر بشه. وظیفه داری تو این سیستمه که انتخاب کردی، تو چویسایی که تو زندگیت کردی، تو دی این ای که گرفتی. تو ببین ما میگیم هم پنیمیوت میگیریم، هفته پیش دعوا کردیم از اینی که آقا راجع به پنیمیوت و خیسونیوت صحبت کردیم. ما میبینیم از پدر مادر من هم پنیمیوت میگیرم هم خیسونیوت. پس من همش هم راجع به چی صحبت میکنیم تو کبالا؟ ابا و ایما، ابا و ایما، ابا و ایما. چرا ابا و ایما؟ چرا تو 10 کلام به من میگه کبود دیمخا و اویخا؟ کدام ایمخا و اویخا؟ من ممکنه 10 تا پدر تا حالا داشته باشم. پس چی داره به من میگه؟ از اول چرا این اسمان استفاده کرد و پدر و مادر رو برد تو این برنامه؟ پس داره به من میگه که not for their sake, not again, not for your sake, it's the compassion. For the sake of my children, for the sake of others. It's not going to do me any good. Though I tell you, honestly, 2 questions that he said and 2 answers that I got, the opening has me, it's a deep opening that I never thought that I will feel such a change. It's a change, but you have to allow, open yourself to allow to, because خیلی از ما عصبانی میشیم به خیلی چیزا نگاه میکنیم که میگیم مثلا ببین تو کرکترت مثل داییته. میگی دایی؟ این اصلا آدم نیست این داییه. وقت میگی من مثل اینم، بعد نگاه میکنم اینا واو آره من مثل اینم. اصلا میگم واسه این نه به خاطر این هیچ چیز، فقط به خاطر اینه که من واقعا توی موقعیتی قرار گرفتیم، همه ما توی موقعیتی قرار گرفتیم که حالا اگر معتقد نباشیم این درس هم مثل درسای دیگه میشه information for sake of information. من نمیخوام information بشه برای شما for sake of information. اون information را از من به اندازه کافی گرفتیم، باروخ هشم. من میخوام واقعا شما اینو یاد بگیرید و هر کاری که لازمه واقعا از قدرت من برمیاد به عنوان کسی که با شما، بعد شما رو من 20 سال 30 سال میشناسم و این حیفه. پس اجازه بدین ساعت 9 قبول کنیم که رفت اوکی 9 کلاس داشته باشیم باش، چون گفتیم صحبت کردیم این واقعا یا میگه ساعت 6 و نیم قبل از نصف حاضر خوابشو عوض کنه.
نه. و در ضمن اگر ساعت 9 باشه 20 نفری که واقعا اون هم انتخاب کرده از اسرائیل به ما وصل بشن برای این کلاس، چون میخواد این کلاس مستر درست کنه از روی واقعا کبالا داره به ما یاد میده، چون میدونی که اون کبالایی که لازمه ما بلدیم باروخ هاشم که ما را از اونجا دنون قدم به قدم ببره به عنوان این نیرویی که ما میگیریم از 3 تا، مگه ما نمیگیم دنیای 4 فاز هستیم؟ پس میگه به 3 تاش نگاه کن، چون 4میش تویی. اون که من میگه چند تا بخور هستی، میگم پدرم پدر بزرگم بخوره، بابام بخوره و من بخورم. میگه خب پس بچه اولت کیه؟ میگه 4 فاز تموم کردی، بخوره، پس تیکونه دینه، تیکونه تو فقط این میتونه باشه. و بچه های دیگه چی؟ به همه بچه های دیگه دی ما دادم، ولی هرچی اون اولیه میخواد بخوره برمیداره، هرچی باقی میداره میده به ماقیا، اون تقسیم میکنه. گفتیم چرا بخوره اینقدر مهمه؟ خواهیم بدونیم که چرا میگه بخور اینقدر مهمه. میگه بخوره موقعی که پدر مادر اینو میدن، مادر اصلا نمیدونه بچه دار شدن یعنی چی. میگه پس چجوری خواسته اینه که به چون تا زن اطمینان نداشته باشه به یه مردی که میخواد ازش بچه دار بشه، بچه دار نمیشه و بخواد. اونی که نمیخواد ریپه، پس زنه باید بخواد. میگه من تو میخوام بچه دار بشم. میگه این خواسته رو چجوری تو وجود این اومده؟ میگه برای این اول زاده زخود داره، چون خدا اینترفیر کرده، خدا این لذت خواسته رو گذاشته توش از همون نقطه اول و واسه اینه پیدیونه اول زاد میکنی. واسه اینه اگر بچهش از بار رفته دیگه اون اول زاد نیست. میگه اون یکی رو هم حساب کنید، چون تو برنامه این جدول 1 2 1 و 4 و 7 و 3 و 6 و 9 و 2 و 5 و 8 ستون راست و چپ همه جا این صدق میکنه. رابطه هایی که بین اولزاده هست، رابطه هایی که بین اولزاده با 4می و 4می به 7می و 2می چگونه با 5می و 8می. بعد میرم عقب نگاه میکنم پدر، بعد نگاه میکنم مادر، بعد میگم من 2می هستم، پس برم همه 2می ها رو نگاه کنم. اونا که مؤنثن گفت گردشون کن، اونایی که مردن مثلثش کن. circle. the symbol. آره چرا؟ Cleave, vessel and That's right. اگر به اسپرم نگاه کنی و به اگ نگاه کنی درست اینجوریه. خب پس یعنی این که زن اگ میاره، مرد اسپرمو میاره، ولی کی اینو کاملش میکنه؟ نه مادر کاملش میکنه. هشم مطابقت میده اون نشانمایی که راجم این دینی نیست که مادر بهش داده، دینیماییست که مادر بهش داده. همه دینیماشو کی بهش داده؟ مادر خفت خسده، ولی دینیمو کی میده؟ مادر. پس برم ببینم این مادر من موقعی که من حامله بودم 9 ماه چقدر عصبانی شده، چقدر عصبانی نشده، چقدر خوشحال بوده، عاشق بوده، عاشق نبوده، اگر عاشق بوده عاشق کی بوده، چی میخواسته چی نمیخواسته. این
منو میبره توی رحم، منو میبره اینجوری توی رحم، چون به من میگه موقعی که تو رحم من بودی اینجوری بودی، این لقطه رو میزدی، این خوراکه که میخواستم بخورم این حرکت ها رو میکردی. اینا کم اطلاعاته. ولی یه چیزی رو هم بهتون بگم، ترس هم توش داره، ترس هم توش داره. زیباییش اینی که با ترس خودم رو در روشم، چون میخوام واقعا عوض شم. حالا اگر سوالی هست راجع به این درسی که راو دادش مطرح کن. فقط خواهش میکنم که ما اجالتا رسیدیم به 10 براخا، هرچی که قبلا 19 براخا بودیم اقلا 19 براخا هنوز جواب به من ندادن که آیا شریک هستن تو این برنامه یا نیستن. امیدوارم که همتون شریک بشین و واقعا هم کدومون ایشالله هیچ وقت نون خجالت نخوریم، یعنی حق بتونیم ارزش اینو داشته باشیم که دریافتش کنیم. اگر سوالی هست. I have a question. Yes please. This process of regression که برمیگردیم عقب که ببینیم چیه. Right. خب how do I know, for example, whether if I go one level back that مثلا my parents were, if I know like say my mom or dad were numbered such and such in the family tree, but in between maybe there was a miscarriage, maybe you do your best to find the information, but everything changes as a result based on what he's saying. Absolutely. Right? Okay, and then so then my whole conclusion could be wrong. No, but there is many ways to really come to realization. Many events, times will help. All these things, we learn how to make timeline between something that may have started to when it came to realization. Do you remember we studied how to bring from unknown into the known, where it's not Gilui to become to Gilui? That is possible, that you can, through pointers. If you find the information directly, I tell you, it took me a long time to come to this, all that information, to all this level. But slowly you can. And the more you realize what you are made of, okay, you might not get all the information you want, but if you talk to Khale, Ameh, دایی شما چی یادتون میاد، چی فلان، کسی هم یادش نمیاد، 2 تا 3 تا عکس بهشون نشون بده یه چیزی یادشون بیاد، بعد شروع میکنن واسه دراما رو تعریف میکنن. غیر ممکنه هیچ کدوم از فامیلا دراما نداشته باشن. نگاه کنیم به گذشته خودتون ببینین چقدر دراما هستش. هر کدوم این دراما یه برنامه پیاده کرده. نیست. منتها باید بشینیم نگاه کنیم و تعمق کنیم روش. به این وسیله میشناسم. ببینید الان شما راحت نیستین. ها؟ چرا راحتی؟ ولی اینوالوی. فکر میکنم. ولی اینوالوی. Yes. این یک چیزی خیلی مهم فهمیدم تو این درس. به خودتون وقت بدین. شما به خودتون وقت بدین. یعنی وقت بذارین برای خودتون، برای سلامتی خودتون. رب میگه که کمردرد داری به خاطر اینکه وقت به خودت نیستی. وقت به خودت نمیدی، چه کمردرد میگیری.
یه جوابی بدم به شهراز راجع سوالی که میکنه. The similarity انقدر obviousه، یعنی منم که برگشتم تو کلاس هم صحبت کردیم، این عمه رو من شاید تو زندگی 2 بار دیدمش، ولی the similarities beyond imagination. So اینی که میگی من نمیدونم بین چی شده، اگه سیمیلار باشه trust که this is the right نه person. سوالم اگه توتالی هیچ میبینی هیچ کنکشنی بین تو آدم نیست، most likely there was somebody between the brothers and sisters. من So you're gonna see the similarity is the key to tell you if the numbers is correct or not. نه that well yeah okay چون که حالا که این موضوع رو خیلی مطرح هست کردی، تو زمان قدیم خیلی ها بین میرفتن، بچه ها خیلی ها بین میرفتن، نادانی، آره نادانی. But the similarity is so amazing. حالا The رفت similarity. موقعی که صحبت میکرد گفت من جز تو رو با تو صحبت کردم، یه آدم دیگه اجازه بده، آقای کیوان اومد. کیوان فشار داد بهش، یعنی دکمهاش فشار داد مخصوصا. من خودم گفتم یک کجا فهمید دکمه این کجاست به این زودی، که هر دفعه هم عکس العملی که میخواست نشون بدین شما نشون دادی. آره خب کیوان میدونه، فوراً گفت، رازشو گفت. یعنی من توی استیدی که اول نه ولی بعدش فوراً گفتین چرا. That's fantastic. چون دقیقه که آدم این آگاهی رو یه دفعه وا میشه، یه دفعه نگاه میکنه تکون میخوره، میبینه واو. اگر صحبت میکنیم راجع به awakening, that is awakening. So what are you going to do with that information that you're awakened? مثلا I'm using if you don't mind using you as an example. No, so That's interesting. We talk about this aunt. She immigrated to Israel at a very young age with this somebody she didn't know. It was a forced marriage, you know. They left Iran, you know, and they go to Israel, and she was the only one that she was the chalutz. Everybody stayed in Iran, but she came the chalutz. And they forced her into a marriage in a foreign country. She was not happy with her marriage. She was not happy with the country, and the children obviously were not good. You know, I know the children; they are not very, you know, good children. And then, you know, the similarity is that, you know, I Baruch Hashem, I made the right choice for my marriage, and then my children grew up with Kabbalah from day 0. You know, it was Hashem plan, but I volunteered to be in that plan. So it's a correct, it's a tikkun, and I changed countries, so many countries, but I learned to adapt myself to the new country. Instead of fighting the country, I adopted the new country. So adopting everything was. But he gave you a key, and that key you are not either not showing it or Remind me. All that beautiful. He said, "Who's your tikkun?" My second child. Your second child is your tikkun. Oh, then what you said? What are you going to do about it now? He said very simply to you that you can make his life easier. But you understanding your tikkun. Yeah. To me, that's awakening. You're number 2? I'm number 2, yeah. Uh-huh. And that's awesome. Because when I understood that who is my tikkun, I said, Hashem, Rahmanut. First Rahmanut. Now, anything else you guys want to share? So as far as, okay, my second child is my tikkun, your first son is your tikkun. How about the other kids? No, not about the other kids. So do we push buttons on our tikkun person, or do we have compassion
Do we? What I'm supposed to do? The about only way you can help him now, at this age, what he said, the only way is you correcting yourself. You understanding what was the result of all the traumas that it? was In in my your life. life. Uh-huh. By you recognizing the dramas in your life, you can help your kids. Your work is not finished. Oh, yeah. And it's not matter of you being, first of all, if you correct yourself, that's the highest level of teshuvah, which Arab is going to talk about it. That if you correct yourself in the level of neshama, because we studied last night that the zivug of Abba ve'ima is tikkun of neshama. So therefore, if I want to make a tikkun of neshama, Abba ve'ima, Abraham did tikkun of his father? Yeah, Terach was Yov. So he made a deal with all this midrashim is not for nothing. So he dealt with Hashem. So you want me you want to give me the key of the heaven? Okay, I'll take it if you first let me my father to get in. So that means he can correct tikkun of his father. He also weaned his child. He's the first one that did it. That's Only one right. actually in the Torah that says No, that proves to me that this, what Rav is teaching is Torah. Because everything that he said, now, one of the confession, one of the pictures that he showed, and I was awesomely impressed. I mean, it knocked me off. Is the Memheo Ben. The Ben, you see, we are talking about Adam and Ben. That means human being with his son, with his children, offspring. That's all. That's what's all about. That's the tikkun of Adam, Memhe, and Ben. So he says, who is this Memhe Adam? Is the Milui Yud He Vav He Be Alfin. Yud Vav Dalet He Aleph Vav Aleph Vav He Aleph becomes 45 Adam. What is the Milui of the Adam? 19. What is the meaning of Milui of Adam? That means when you get all those letters, Keilim, that you make Chava, you fill it up, you completed the Kli, then the Tikkun is complete. Okay? So that means Chava has to get completed. Chava is made of 9 and 10. Chava is a nekuda. Every day we get one nekuda. Chava is a nekuda. So Zeirampin, the Zachar, has to fix 9 sefirot because she has missing 9 sefirot. She's a milui. So somebody has to fix it up. Malchut needs to do that. Malchut too. Somebody has to come here and fix up. She is missing 9 lights. Who is the man that is going to fix up these 9 lights of Malchut? Because we are worrying about Malchut. We want to establish Malchut of Shamayim. So God gives us point by point every day, and we complete a point. And slowly we will build the whole Malchut, block by block. But who is this guy that has the guts to fill up the 9 sefirot? Called Zeirampin. Or Memhe Chadash. Memhe Chadash has to be Eser. Because if he's not Eser, he cannot do it. Only if you are Eser, you can do it. Ata Eser. We get six kids on. So that means the Memhe Chadash comes after Ben. Memhe Ben Elyon is one thing, but Memhe Chadash is in Olam Atzilut. Before Olam Atzilut, Ben was in charge. So Ben is Malchut.
And Mem Chadash, which is Eser Sefirot of Olam Atzilut, comes to complete the 9. So both of them together become 20. On Shabbat, they are 20. Eser Malchut, Eser Zerampi. 20 Mishkal, 20 Gara. What is Gara? Gar. Yeah, Gimel Shon. Gar, Sher, Aluf. Aleph. Tikkun. Yes? More questions. Now, if we take this class today, when we listen to Rav, write our questions, ask him, then to cultivate it in order to be able to apply it, bring it to this class. What we'll do, we'll try to connect it to Torah, because he's not going to sit down to give up the whole explanation. He's going through a master class. We have to cultivate it. We have not me to talk, but you guys to talk. So there's going to be 20 people from Israel and 20 people from here, outside? I want to make 20, but at the meantime, I have only 10. But there will be 20 from Israel? But the 20 from, otherwise we won't make it. I mean, So they all speak English? and by the way, honestly, I want to again repeat, the charge in Israel is much more than the charge here in the United States. In Israel, is 5,000 shekel. We are paying 2,700 shekel. Inflation is higher over there. So honestly, he's doing honestly very, very, very. He's making it a special. Again, talking in English. He has to really work hard to get that English to that level so he can pass on the information. So let's appreciate it. If you have any question, I'm all yours. Um, من فقط این مطلبی که شما فرمودید من اد کنم. من خودم تو ایران مدرک آکوپانکچر داشتم، 3-4 سالم کار کرده بودم، ولی اینجا اومدم میخواستم سرتیفیکیشن اینجا بگیرم. با اینکه من اینجا در واقع دکترم حساب میشدم، کورسش $10,000 بود. من گفتم ارزش، یعنی واقعا سیمپل کورس شما بخواید اینجا بگیرین. حتی من تو ایران هم که حتی کورسش گرفته بودم، هر کورسش $1,000 بود. کورسای مثلا 2 هفته 3 هفته‌ای که بود $1,000 هر کورسش بود. من خداییش هم سورپرایز که تو قیمتی داره میده و من تعجبم که واقعا مردم هزیتیت میکنن. خیلی علاقه داره که این دانشجو میدونه، همه شما دانشجوهای من میدونه که شما همتون درس رو خوندین، کیف داره میکنه، خیلی خوشحال میشه. شما رو صدا کرد به اسم خیال. بعد من باور کنم اصلا متعجبم. من فکر نمی‌کنم هیچ جای تکنیکی که ایشون دارن استفاده میکنن که برای که بخوایم شما دیاگنوز بذارید بتونید برید تو جنریشن بیفور، تو تایملاین بخواید واقعا موو کنید. او 26 سالش بوده، پدر 26 سالش بوده، از اونجا شروع شده. براو. It's shocking, you know, to be honest. من I never heard. من فهمیده بودم که حالا انرژی ها رو انرژی میرین، رو ایموشن میرین، رو این چیزا میتونید پیدا بکنید که مثلا یک چیزی رو اجازه بدین بهتون شیر کنم. همیشه تو تورا میبینیم که هر اتفاق ناگواری که میفته خدا فوراً سرشماری میکنه. هر اتفاق ناگواری که میفته سرشماری، اسم اون کسانی که تو اون ناگواری بودن رو میگه. اسم شباتی ما میگه شبت فلان رئیسش این بوده و غیره. چرا این اطلاعات ها رو به ما میده؟ چون به ما نشون میده واقعا درمونش اینا بودن. به ما میخواد یاد بده و میرسیم به اون درجه
که یاد میگیره که هر کدوم اینا توی ترامایی که تو زندگیمون میاد چگونه میتوانیم حلش کنیم، چون گفت 1 سال طول میکشه توی یه چیزی رو کامل بکنی. واسه اینه 12 تا کامبینیشن داره. حالا خودش به ذاتش هم همه این چیزها رو برای ما عمیقاً تعریف میکنه، ولی میخوام یک چیزی رو به همه بگم. من میدونم که آقای دکتر با خانمشونن، شما دوتا میتونین یه گروه باشین، خانم فرنوش آقای خنوکایی یه گروه با هم که با هم بشین پدر مادرها و گرانفادرها و گران مادرها رو در بیارین. شما با خانم مینوش هر کدوم شما مایل باشین، من با کمال میل اصلا ما 4 تا میشدیم با هم باشیم. اگر این 4 تا با هم باشین که that's fantastic، منتها باید با هم کامیونیکیت کنیم. خب من پریفر میکنم که نباشیم با هم، بهتره به نظر من. زن و شوهر با هم بهتره. I was thinking about that. شما با نورا خانوم میرید. That's true. That's exactly what you do. آره بهتره که I respect you and I take my hat off. الان ملمد خانوما احتیاج هست این کورس رو بردارن؟ نمیدونم پرابلم شوهرشون چیه همیشه، من نمیدونم. از در میان تو من توی شاگردایی که به خصوص توی اسپانیا و توی قسمت آمریکای جنوبی بودن اکثریتشون خانومن، مادران. مادره ببینید ما میریم خونه مادرتون اول چی بهتون میگه؟ چی برات بیارم بخوری؟ چی بخوری؟ الان من خوردی سالمی فلانی. کار مادر اینه. آقا محمد یه درسی که خوندیم با راو رخم و ساتان گفت is the next letter. Right. What is the next letter means? You know, what does it mean, the next letter? Is it like the next phase, the future coming up? What the next letter means? Exactly. بعد از هر افتادگی یه بلندگیه. هر چی که بیفته دوباره بلند میشه، هر چی هم که بلند میشه دوباره میفته. پس اگر یک چیز منفی اتفاق بیفته یه مثبت پشت سرش هست. این 100%. واسه اینه میگه 1 اومد باید متضادش باشه 2. و میگه خب الان چون 2 تا هست باید یکی بیاد که این 2 تا رو یکی کنه. این سیستمه هست. پس باید قانون سفیروت رو بفهمیم که اینا با هم بازی میکنن، چون میدونیم همه اینا با هم بازی میکنن. پس موقعی که من خودم رو بگیرم مثلا وصل کنم سفیروت بچه ها رو وصل کنم به سفیروت پدر مادر ها، 2 تاشون رو ادغام کنم، بعد میبینم دومی به 4می چجوری میخوره، این به این چجوری میخوره، این به اون چجوری میخوره. شما پس دارید میگید بعد از مرسی جاجمنت میاد. 100%. خب برای اوکی، پس الوکیم لغتهای بعدش به مخصازه، برای همینه که الوکیم جاجمنت به مخصاص که رحمیمه. اولم دنیا که درست شد اول الوکیم اومد، بعد هوای خودش نشون داد. درست میگید. همیشه دین هست، بعد رحمیم که میاد بعدش این رحمیم همیشه نمیمونه. یک چیزی رو ببینین، هیچ چی تو این دنیای نمیمونه، خب وقتش میاد و میره. روحی هم که به ما امروز داده میاد، این روحه میره. اینو بدونین. پس این خیلی مهمه. چلمه میاد، چلمه میتونه بره. الان تازه میفهمیم که چقدر این موضوع چلم مهمه. چلم همون کسه است. چلم همون دینیمه است که مادر میده. از اون درست شده کسه چلم. منتها این چلمه 2 تا چل میاره. اینا مسخاتونن. انواع مسخاتون تقسیم میشه دنیا. 3 تا دنیا دارین.
این صندوقی که داره صحبت میکنه که بعدش یه باد بهش میخوره، باد تبدیل میشه به خلوک ربنن، اون لباسه بهشتیتون میشه، لباسی که بعد از اینی که پاک شدین و درست شدین اون لباسه رو تنتون میکنین و میره. اون لباس اوره است که عینه رو تبدیل کردین به الف. عینه رو اون لباس میشه لباس نشامتو. این اوره لباس گوفه، اون اوره بعرفه لباس نشامت. اولی کلمه و تنها جوری که میتونم اوره رو درست کنم عینه رو تبدیل کنم به الف، یعنی تیکون الف بکنم، یعنی تیکون میتوک دینیم. واسه شما میخوایم برگردین که بدونین چه اشتباهی کردین، چه اشتباهی کردین. اشتباهی رو الان همیشه یه درامایی هست یه جا، هیچی شروع نمیشه مگر اینکه یه دراما باشه. اینجور رو من میتونم خوب بهتون بگم برای که میتونم دقیقا بگم که کنسر من گرفت، چون موقعی که گرفت فهمیدم کی بود و موقعی هم که فهمیدم از دستش راحت شدم فهمیدم که منو ول کرده. پس یه چیزیست که بیدار میشه، یه چیزیست که میتونین از من ببرینش. حال یه چیز رفت و منشن که گفت کابالات رشاش و کابالات کدمونیم. Do we know anything about these two concepts? of course. I don't know anything. یه کاباله است که مال تنایمه، یه کاباله است که مال ربی شیمون بر یوخایه. قبل از ربی شیمون بر یوخای هم کدمونیم بودن. کابالات کدمونیم قبل از ربی شیمون و رشاش یعنی ربی شیمون. آره؟ رشاش نه، رشاش کیه؟ شرابیه. ولی ربی شرابی چه کابالایی رو داره صحبت میکنه؟ اری؟ ظاهر هم اریه، هیچ جور دیگه نمیتونی ظاهر رو بفهمی مگر اینکه به وسیله اری. در ضمن ناگفته نماند کلاس نمیخوام، یعنی من امیدوارم اشتباه نکردم که این کار کردیم با ربای آرمونی، چون نمیخوام از درس تلمود، درس سفیرات و درس شمع اسرائیل عقب بیفتیم. دیشب شمع اسرائیل رو داشتیم، راضی بودین شما؟ راضی بودین؟ گوش کنین، شمع اسرائیل رو لازم داریم و یه زخوته که داریم یاد میگیریم شمع اسرائیل رو. دو تا کتاب راف منشن کردن، اگه بتونیم دقیقا اسمشون رو بگیریم و اینا خیلی Metaphysical Anatomy and Pyramid of Health. Thank you. Of course. Right, you said it's in Hebrew. So No, it's in English. In English. Oh. Pyramid of میتونیم دوتا رو پیدا من میکنیم. فیسبوک خداحافظی کنم. من